اومدم بهت تبریک بگم. حتما خیلی خوشحالی. مشخصا واقعیت داره میاد جلوی چشمت. با هم رفتار خوبی نداشتی، سعی کردی سعیدو ازم بدزدی. حالا ببین نوبت کارما رسیده. حرفات ناراحتم نمی کنن. میدونم دلم برات میسوزه. بهش فکر کن. اگه سعید حق تو بود پس چرا این اتفاقا داره میافته؟ چون تو به من زخم زدی، تو خوشحالی منو دزدیدی. حالا ببین داری دوباره شوهر میکنی. دلم میخواد ببینم چطوری میخوای خودتو نجات بدی.